وقتی اسم اروپا میاد خیلی فوراً یاد پاریس، روم، بارسلونا میافتن. البته که این شهرها فوق‌العاده‌ان و باید اونا رو حتما دید. ولی اروپا فراتر از این مقصدهای توریستی شلوغ و شناخته شده است. اروپا پر از لوکیشناییه که وقتی بری میفهمی چرا مردم محلی عاشقشون هستن. چرا هر کس که یه بار تجربه کنه دیگه هیچ وقت فراموششون نمیکنه. از طبیعت بکر و سواحل دست نخورده تا دره‌های سرسبز و آبشارهای زیبا. تو این ویدیو میخوام 3 تا مقصد و لوکیشن سفر تو اروپا رو بهت معرفی کنم که شاید اسمشون رو کمتر از بقیه شنیده باشی، ولی وقتی تصاویرشون رو ببینی بلافاصله میری سراغ رزرو بلیت. این لوکیشن ها فقط یه نقطه روی نقشه نیستن، هر کدومشون یه تجربه. چیزی که این 3 تا مقصد رو متفاوت میکنه اینه که هنوز فضای محلی و اصیل خودشونو دارن. هنوزم میتونی تو زمان مناسب بدون ازدحام توریستا طبیعت و فرهنگ متفاوتی رو لمس کنی. و مهمتر از همه برای کسایی که اروپا زندگی میکنن لازم نیست پول خیلی زیادی داشته باشی یا 1 ماه وقت داشته باشی. بیشتر این جاهایی که قراره ببینی با یه بلیط هواپیما و کمی برنامه‌ریزی کاملا قابل دسترسه و میتونی توی یه هفته یا حتی کمتر یکی از بهترین سفرهای زندگی رو تجربه کنی. پس اگه آماده ای از مسیرهای تکراری خارج بشی و اروپا رو از یه زاویه متفاوت ببینی تا آخر این ویدیو با من بیا، چون لوکیشن آخر به نظرم از همه جذاب‌تره. از مقصد شماره 3 شروع می‌کنیم که شناخته شده ترین مقصد این لیسته. سیسیل، ایتالیا. سیسیل بزرگترین جزیره دریای مدیترانه است و جنوب ایتالیا قرار گرفته. یعنی در واقع پایین‌ترین نقطه نقشه ایتالیا است. اگر به شکل چکمه‌ای ایتالیا نگاه کنی، سیسیل همون توپ فوتبالیه که جلوی پاش قرار داره. تو طول تاریخ سیسیل یه نقطه استراتژیک وسط مدیترانه بوده و محل عبور و حکومت تمدن‌های زیادی مثل یونانیا، رومی‌ها، بیزانسیا، نورماندیا، اسپانیایی‌ها و حتی عرب‌ها بوده. هر کدومشون هم چیزی از خودشون تو این خاک به جا گذاشتن. از معابد باستانی یونانی در اگریگانتو و یا موزاییک‌های رومی در پیازا آمرینا تا قصرها و کلیساهای نورماندی تو پالرمو و سبک زندگی جنوب ایتالیا که ترکیبی از همه ایناست. به همین دلیل فرهنگ و زبان و غذا و معماریش یه ترکیب واقعا بی‌نظیر از شرق و غربه. اما چیزی که سیسیل رو واقعا خاص میکنه به نظر من طبیعتشه. از ماونت اتنا، بزرگترین آتشفشان فعال اروپا، تا سواحل شفاف و بکر، تپه‌های سبز، معابد باستانی، روستاهای قدیمی و غذاهایی که عطر و طعمشون رو شاید کمتر جای پیدا کنی. اینجا جاییه که طبیعت و تاریخ، غذا و فرهنگ، آتشفشان و دریا همه توی جزیره جمع شدن. اگه میخوای به سیسیل سفر کنید بهترین ماه اپریل و می و سپتامبره و حتی اوایل اکتبر، به خاطر اینکه هوا عالیه بدون گرما و شلوغی شدید تابستون. یعنی ماهای جون تا اوایل سپتامبر سیسیل خیلی شلوغ و گرمه، بیشتر از 35 درجه است و قیمت‌ها هم بالاتره. غذاهایی که حتما باید تو سفر تو سیسیل امتحان کنی یکیش آرانچینیه، یه نوع توپ برنجی با گوشت و پنیر و ایناست. یه دونه پاستا آلا نورما، یه پاستاییه که با بادمجون و ریحونه، و کانولی، یه دسره که با کرم ریکوتا درست میشه. و اما نکاتی که باید تو سفر به سیسیل بهش توجه کنید. پول و هزینه‌های سیسیل نسبت به شمال ایتالیا و مرکز ایتالیا روم ارزان‌تره، اما تو جای توریستی قیمت‌ها بالا میره. کلا بهتره همیشه یکم پول نقد همراه باشه، چون اینجا هنوز همه جا کارت قبول نمی‌کنن. اجاره ماشین تقریباً واجبه. حمل و نقل عمومی تو سیسیل تقریبا تو در و دیواره، یعنی محدود و خیلی قابل اعتماده. مثلا اگه میخوای سواحل و دهکده‌ها و جاهای طبیعی و بکر خارج از شهرهای اصلیشو ببینی، حتما پیشنهاد میکنم از تو همون فرودگاه ماشین اجاره کنی. سیسیل 2 تا شهر اصلی داره، پالرمو و کاتانیا که مرکزش پالرموه. برای گشتن کل جزیره بهتره 7 تا 10 روز وقت بذارید. اگه وقت کم دارید به نظرم بخش شرقی و شمالی یعنی کاتانیا، اتنا و تاورمینا رو ببینید. البته سعی کنید پالرمو رو هم تو برنامه بذارید چون ارزش دیدن داره. اگه پالرمو رفتید به بازارهای محلی بالارو مارکت توی پالرمو حتما سر بزنید. شراب معروف سیسیلی هم اسمش نرو داولاه، حتما امتحان کنید.
توی سیسیل همه چیز آرومتر از بقیه اروپا پیش میره. ترافیک، خدمات، حتی وعده‌های غذایی. سعی کنید با این ریتم کنار بیاید و لذت ببرید. به زودی توی ویدیوی دیگه به حالت ویلاگ و با جزئیات و دیتیل زیاد مفصل در مورد سفر به سیسیل و جاهایی که باید ببینید صحبت میکنم. خب از ایتالیا بریم سراغ هلند، سراغ لوکیشن معروف و شناخته شده دیگه، جایی که یکی از بزرگترین و زیباترین باغ‌های گل جهانه. باغی که بهار هر سال بیشتر از 7 میلیون گل لاله و نرگس و انواع دیگه گل‌های بهاری یه فضای رویایی رو میسازن. به کوکنهوف خوش اومدین. وقتی وارد کوکنهوف میشین انگار وارد یه دنیای رنگارنگ کارتونی شد. اینجا جایی نیست که فقط شما گل ببینی، بلکه وارد یک جشنواره زنده از رنگ و عطر میشی. یه باغ بزرگ که هر قدمی که برمی‌داری انگار داری توی تابلوی نقاشی راه میری، با فرشایی از لاله‌های قرمز و زرد و بنفش و نارنجی که مثل یک پالت رنگ روی زمین پهن شده. اینجا خبری از شلوغی شهر و صدای ماشینا نیست، فقط طبیعته، اونم توی منظم ترین شکل ممکنش. کوکنهوف به معنای باغ آشپزخونه است. قبلا این زمینا متعلق به یه قلعه بوده که از اینجا برای کاشت سبزیجات و گیاهان دارویی استفاده می‌کردن. اما امروزه هر سال بیشتر از 1.5 میلیون نفر تو سراسر دنیا برای دیدن این باغ میان. یکی از پربازدیدترین مقاصد طبیعی اروپا است. کوکنهوف توی شهر کوچیک لیزه توی جنوب آمستردام قرار داره و فقط حدود 40 دقیقه با ماشین یا اتوبوس از مرکز شهر آمستردام فاصله داره. نکته مهم اینه که این باغ فقط توی بازه زمانی کوتاه از سال بازه. هر سال از اواسط مارچ تا اواسط می، یعنی دقیقاً زمانی که گل‌ها تو زیباترین حالت خودشون هستن، این باغ به روی توریستا باز میشه. تو بقیه سال هیچ کس نمیتونه وارد باغ بشه چون تیم باغبونی مشغول آماده سازی برای سال بعده. هر سال طراحی چیدمان گل‌ها یه تغییری میکنه و یه تم خاصی داره. مثلا تم لاو، تم داچ دیزاین، تم فلاور پاور یا تم ریمبرانت نقاش معروف. و اما نکاتی که باید توی سفر به منطقه کوکنهوف توجه بکنید. برای بازدید از خود باغ به نظرم حداقل 3 تا 4 ساعت زمان بذار. اگه میخوای دوچرخه سواری کنی، شهرهای اطراف مثل هارلم یا لیزه رو ببین. یه روز کامل برای دوچرخه سواری تو این شهرها وقت بذار. شما میتونید از فرودگاه آمستردام یا مرکز آمستردام با یک اتوبوس به این منطقه بیاین که گفتم حدوداً 40 دقیقه طول میکشه. اگه ماشین دارین، پارکینگ بزرگ با هزینه جداگونه وجود داره. برای عکس و تجربه بهتر صبح زود برید یا عصر، چون هم نور بهتره هم جمعیت کمتره. مثلا سعی کنید هم کلا دیگه وسط هفته برید دیگه، چون طبیعتاً شلوغی آخر هفته خب زیادتره. بلیط رو حتما آنلاین و از قبل تهیه کنید. پیشنهادی که من دارم اینه که بعد از بازدید از باغ یه دوچرخه کرایه کنید و توی مزارع لاله‌های اطراف لیزه رکاب بزنید. مزارع لاله در فضای باز حتی از خود باغ هم وسیع‌تر و تماشایی‌تره. بریم سراغ آخرین مقصد. اگه عاشق طبیعت بکر و کوهستان‌های باشکوه و دریاچه‌های کریستالی هستی، باید اسم تریگلاف نشنال پارک یا پارک ملی تریگلاف رو بدونی. اینجا تنها پارک ملی کشور اسلوونیه و یکی از قدیمی‌ترین و زیباترین پارک‌های طبیعی کل اروپا است. پارک ملی تریگلاف تو شمال غربی اسلوونی و تو قلب رشته کوههای جولیان آلپس قرار گرفته. جولیان آلپ قسمت جنوب شرقی آلپ که از شمال شرقی ایتالیا تا اسلوونی میره. این پارک مساحتش حدوداً 840 کیلومتر مربع، یعنی تقریباً 4% از کل خاک اسلوونی. برای همین گشتن این نشنال پارک کار یه روز دو روز نیست. اسم پارک از بلندترین کوه اسلوونی یعنی ماونت تریگلاف گرفته شده که ارتفاعش 2864 متر. یکی از نمادهای ملی اسلوونی هم به حساب میاد. حتی تصویرش روی پرچم این کشور هم هست. تریگلاف نشنال پارک در واقع از معدود جاهای اروپا است که هنوز یک طبیعت نسبتاً وحشی و آروم و دست نخورده داره. جایی که جولیان آلپ، دریاچه‌های کارت پستالی زیبا مثل دریاچه بلد، دره‌های سرسبز و رودخانه‌های زمردی همه توی قاب جمع شدن. واقعاً زیباست. تجربه این سفر واقعا براتون به یاد موندنیه. برای خود من هنوز که هنوزه سفر به اسلوونی و تریگلاف یکی از بهترین سفرها بود. یعنی واقعا طبیعت بکری رو دیدم. این منطقه از پایتخت اسلوونی که لیوبلیانا باشه فقط 1.5 ساعت با ماشین فاصله داره. البته میتونید با اتوبوس هم برید. خود من با اتوبوس میرفتم و میومدم. حتی میتونید به عنوان یک سفر یک روزه یا وان دی تریپ برید، ولی بهتره کلا برید چند روز پشت سر هم و فعالیت‌های مختلفش رو امتحان کنید، جاهای مختلفش رو ببینید. اگه فقط می‌خواید دریاچه و طبیعت اطراف رو ببینید 2 تا 3 روز کافیه. اگه می‌خوای قله تریگلاف رو هم صعود بکنی به نظرم یکم بیشتر وقت بذار، مثلا 4 تا 5 روز
ولی برای تجربه کامل پارک که میخواد کمپینگ باشه، پیاده روی، دره‌نوردی، کایاک سواری و دوچرخه سواری، یه هفته عالیه. من تریگلاو نشنال پارک رو 2 روز دوچرخه سواری کردم و حتما بهتون پیشنهاد میکنم که بین دریاچه‌هاش با دوچرخه برید. و اما نکاتی که توی سفر باید بهش دقت کنید. بهترین زمان بازدید ماه جون تا سپتامبره برای هوای خوب و باز بودن مسیرها، اما معمولا جولای و آگست، تابستون کلا شلوغ میشه دیگه، بهتره ماه جون برید یا اوایل سپتامبر برید. حتما کفش مناسب ترکینگ همراه داشته باشید، مسیرها یکم میتونن چالشی باشه. برخلاف خیلی از پارک‌های ملی اروپا، ورود به تریگلاو نشنال پارک کاملا رایگانه، ولی برای صعود به برخی مسیرها یا کرایه تجهیزات البته باید خوب هزینه بکنید. تو این پارک برای همه یه چیز مناسبی هست، چه اهل کوهنوردی باشید، چه بخواید یه پیاده روی سبک کنار دریاچه داشته باشید، چه اصلا بخواید کلا کنار دریاچه چیل کنید. اینجا برای همه یه مسیری هست، یه فعالیتی هست. بخشای زیادی از پارک مخصوص دوچرخه سواریه و حتما وقتی که اونجا میرید به نظر میاد دوچرخه سواری کرایه بکنید و اطرافشو بگردید. اینطوری میتونید خیلی بخشای زیادی از این نشنال پارک رو ببینید. خیلی ممنون که تو این ویدیو با من همراه بودین. حتما برام کامنت کنید که کدوم یکی از این مقصدها رو بیشتر دوست داشتید و دوست دارید براتون در مورد کدوم یکی از مناطق اروپا ویدیو درست کنم.